نگار ترک تاجیکم کند صد خانه ویرانه. بدان مژگان تاجیکانه و چشمان ترکانه. مرادم این بود تا چشم خود بر زلف او مالم. اگر خواهم که او را سازم از مژگان خود شانه. بخواخت مرغی دل را سوخت آخر بالو پر یک شب. زیبس گردی سری آن شم می گردد چو پروانه. بینایی عشق را در دل شکافی سینه در باشد. الف پهلوی هم بر درش خطهای دندانه. کشم خود را ز بحر سایه هر دم زیر دیواری. چو افتاد از نمی تفهای آهم سقف کاشانه. گرت دیر است خلوت رو سوی دیر موغان ای شیخ که باشد از فروغی با درفشان کنج میخانه. به جرم دین بوتی بر بسته گرداند به زنهارم. چو باشد نقد دین را گیردم از بحر جرمانه. به من پیمانه ده ساقی. چو بارندان ده و ساغر. خمی می را ولی بحری دلی من ساز پیمانه. نصیحت گوی فانی هم ز آنی خرد در است. کسی کی عقل باشد هم در آمیزد و دیوانه.